سلام، به خانواده سلطنتی خوش اومدین. در برنامه امروز 10 تن از محبوب ترین پادشاهان ایران رو بهتون معرفی میکنیم. ممنون که امروز هم به ما سر زدین و وقتتون رو به ما اختصاص میدین. و باز هم ممنون از حمایت و همراهی همیشگیتون که از طریق لایک، سابسکرایب و ارسال برای دوستاتون نسبت به ما دارین. حمایت شما باعث دلگرمی ما هست و کمک میکنه که روز به روز بهتر عمل کنیم. یادآوری میکنم در صورتی که از برنامه‌های ما خوشتون اومد حتما اون زنگوله رو فشار بدین تا روزهای بعدی هم در جریان برنامه‌هامون قرار بگیرین. در سرزمین کهن ایران پادشاهان بسیاری بر اون سلطنت کردند. اما برخی از اونها در میان مردم محبوبیت بسیار خاصی داشتند که ناشی از اقدامات اونها و همچنین رفتار اونها با مردم سرچشمه گرفته. در ادامه با تعدادی از اونها آشنا میشیم. داریوش سوم رتبه 10 رو به خودش اختصاص داده. داریوش سوم هخامنشی واپسین شاه از دودمان هخامنشیان یکی از خردمندترین شاهان ایران بود که فقط به آسایش مردم خود می‌اندیشید، ولی در زمینه سیاست و جنگ هیچگاه در اندازه شاهان پیشین نبود. ولی سرنوشت مقدر کرده بود که در زمان پادشاهی او یونانیان به ایران بتازند و آن امپراتوری بزرگ و با شکوه را از بین ببرند. و اگر حمله یونان در کار نبود، چه بسا داریوش سوم پادشاهی بس شایسته برای مردم ایران بود. در رتبه 9 شاپور یکم قرار داره. شاپور یکم دومین شاه ساسانی و یکی از قدرتمندترین شاهان ساسانی بود که اقدامات بسیار برجسته‌ای داره. بزرگترین اقدام او شکست دادن والریان امپراتور روم و به اسیری گرفتن او هست که امروزه نقش اون پیروزی بزرگ که بر روی سنگ حکاکی شده بود هنوز باقی مونده. بنای شهر نیشابور هست که این نام و این شهر هنوز هم با کمی تغییر به همون نام خونده میشه. در زمان شاپور یکم اگرچه شورش‌هایی در سالهای نخستین شاهی او به وقوع پیوست، ولی مردم در زمان او در کمال آرامش زندگی می‌کردند. کوروش کوچک در رتبه 8 قرار داره. کوروش کوچک فرزند کوچکتر داریوش بود که در زمان پادشاهی اردشیر دوم هخامنشی فرماندهی تمامی ایالات آسیای صغیر رو بر عهده داشت و قصد داشت تا پادشاهی رو از اردشیر بگیره. او در زمان حیاتش در بین مردم اون ولایات و حتی در نزد یونانیان بسیار محبوب بود و در زمان جنگ او با اردشیر مردم همگی خواهان پیروز شدن او بودند. ولی در جنگ کناکسا و در حین جنگ کوروش کوچک کشته شد. مهرداد اول اشک ششم. مهرداد اول اشک ششم بزرگترین پادشاه اشکانی، یکی از خردمندترین شاهان ایران زمین هست که در زمان او اشکانیان به اوج قدرت رسیدند. مهرداد در میان مردم و سپاهیان چنان محبوبیتی داشت که همگی اونان جان خود را نثار می‌کردند. او رفتاری بسیار مهربان با مردم شهرهای مغلوب شده داشت و هیچگاه دستور کشتن مردم شهرهای متصرف شده رو به سپاه خود نداد. شاپور دوم در رتبه 5 قرار داره. شاپور دوم پادشاهی که هنوز به دنیا نیامده پادشاه ایران بود، به طوری که در هنگام نوزادی تاج را بر سر گهواره او آویزان کرده بودند. شاپور دوم به محض رسیدن به جوانی چنان نظم و سیاستی در ایران به اجرا درآورد که او را به یکی از بزرگترین شاهان ایران تبدیل کرد. خدمات بسیار او برای آسایش مردم و شکست دادن دشمنان ایران از جمله اعراب و روم از اقدامات برجسته او هست. بهرام گور. بهرام پنجم یا همان بهرام گور یکی از برجسته ترین شاهان تاریخ ایران هست که در زمان او ایران به پیشرفت‌های بسیاری نائل اومد.
بهرام رومیان و ترکان رو شکست داد و مرزهای ایران رو به آرامش رسوند. او برای شادی مردم دستور داد تا در همه خیابانها نوازندگانی قرار دهند تا آنان برای مردم آواز بخوانند و موسیقی اجرا کنند تا مردم با دیدن و شنیدن آنها شاد بشند. درباره مرگ او مورخان اطلاعات درستی ندارند. برخی نوشتند که بهرام به هنگام شکار گور از همراهان خود جدا شد و با اسب نادانسته به باسلاقی فرو رفت و برای همیشه ناپدید شد. داریوش بزرگ بزرگترین شاه هخامنشی از نظر پیشرفت امپراتوری و نظامی است. او پس از رسیدن به پادشاهی و مجازات کردن گئومات و دیگر شورشیان یک سیستم پیشرفته در ایران به اجرا درآورد که همه جای اون سرزمین پهناور در داخل اون سیستم به کار مشغول بودند. اقدامات او در زمینه لشکری و اداره کشور نشان دهنده بلوغ بالای او هست که در اون دوره نظیرش در هیچ کجای جهان دیده نشده بود. خسرو انوشیروان در رتبه دوم قرار داره. خسرو انوشیروان یا همون خسرو یکم به گواه مورخان و تاریخ نویسان دادگرترین شاه ایران است که نام او چند سده پس از فروپاشی ساسانیان هنوز برای مثال زدن و دادگری بر سر زبانها بود. او بزرگترین پادشاه ساسانی است که حقاً به او لقب دادگر داده میشد. آوردند که در هنگام ساخت ایوان مدائن برخی از خانه‌های اطراف را از مردم خریده و خراب کردند تا برای ساخت کاخ انوشیروان مکان بزرگتری را فراهم کنند. ولی در این بین یکی از صاحبان این خانه‌ها که پیرزنی بود به هیچ وجه حاضر به فروش خانه‌اش نشد. حتی با وجود اینکه مأموران شاه به او پیشنهاد مبلغی بیشتری و حتی چند برابر قیمت خانه‌اش را به او دادند. ولی پیرزن به هیچ وجه به خواسته آنها تن در نداد. تا اینکه آگهی به نزد خسرو رسید و چون خسرو از ماجرا آگاهی یافت دستور داد تا پیرزن و خانه را رها کرده و کاخ را بنا نهند، به طوری که دیوار کاخ خانه او را در بر نگیرد تا مجبور به خراب کردن خانه آن پیرزن نشود. از آن پس کاخ انوشیروان در جایی از آن به طور عجیبی کج شده و در جای دیگر به دیوار دیگرش می‌پیوندد. پس از این ماجرا از انوشیروان پرسیدند که این کجی ایوان چیست؟ انوشیروان خردمندانه در پاسخ او گفت آن کجی از راستی ماست. کوروش بزرگ در رتبه اول قرار داره. کوروش بزرگ نخستین امپراتور از بزرگترین امپراتوری تاریخ یعنی امپراتوری هخامنشیان است. او در زمان پادشاهیش چنان خردمند و باگذشت بود که دوست و دشمن از او تعریف می‌کردند. او اولین پادشاهی است که پس از تصرف دولت‌های بابل، ماد، لیدی و غیره دستور کشتن مردم و ویران کردن شهرهای مغلوب شده را نداد. ممنون که تا پایان برنامه همراه ما بودید. امیدوارم لذت کافی رو برده باشین. نظرتون رو بنویسین، لایک کنید، سابسکرایب کنید و برای دوستاتون هم بفرستین. اون زنگوله رو هم فشار بدین تا روزهای بعدی هم بتونید بهمون سر بزنید. تا برنامه بعد، خدا نگهدار.